امروز 4 دسامبر 14 آذر ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به فارکس فکتوری ببینیم اخبار امروز چیه و چه تاثیراتی میتونه توی بازار داشته باشه. اخبار مهم امروز یکیش گزارش‌های اشتغال و رشد اقتصادی GDP استرالیاست که عدد قبلیش 2 دهم بوده و پیش بینیش 5 دهم حالا نوشته شده و اگه افزایش پیدا کنه میتونه باعث تقویت دلار استرالیا بشه و باعث فشار نزول روی طلا بشه که ما داریم می‌بینیم کمتر از پیش بینی اتفاق افتاده. یعنی ما 2 دهم داشتیم، پیش بینی 5 دهم بوده ولی واقعی 3 دهم اتفاق افتاده. خبر مهم بعدی دیگه شاخص PMI که به ما نشون میده در بخش تولیدی و خدمات اگه عددش بالای 50 باشه رشد و اگه پایینتر از 50 باشه اون انقباض اقتصادی رو میتونیم ببینیم. و بعدیش هم گزارش اشتغال ADP آمریکاست که واسه ما مهمه که یه شاخص خیلی مهمیه واسه گزارش NFP. مهمترین خبری که به نظر من توی فارکس میتونیم داشته باشیم، تاثیر زیادی روی دلار و طلا میتونه داشته باشه. و بعدش هم گزارش‌های نفت و سخنرانی‌های رؤسای بانک مرکزیه که با تنش و اتفاقاتی که داره میفته قیمت نفت میتونه تاثیر زیادی رو داشته باشه واسه ما. اگه GDP و ADP بهتر از اون پیش بینی باشه که صورت گرفته ما میتونیم ببینیم دلار توی کوتاه مدت تقویت میشه و باعث میشه که یه فشار نزولی روی طلا وارد شه. و اگه EIA گزارش‌های نفتی کاهش ذخایر نفت رو به ما نشون بدن باعث میشه که تقاضای دلار بیشتر بشه و دوباره یه فشاری روی طلا بیاد. و از طرف دیگه اگه آمار اقتصادی بدتر شه مثل اشتغال یا مثلا رشد اقتصادی کمتر بشه خب قاعدتا طلا میتونه حرکت رو به بالایی رو به خودش ببینه. من GDP استرالیا رو گفتم، شاخص پیمای اروپا انگلیس هم دارید میبینید که اعدادشون تو محدوده اون انقباض اقتصادی هم و اگه واقعا پیش بینی اتفاق بیفته ما ضعف یورو و پوند رو میبینیم و تقویت دلار رو میتونیم ببینیم. و واسه آمریکا ADPش پیش بینیان داره بهمون نشون میده که اشتغال داره کاهش پیدا میکنه. اگه عددی که حالا پیش بینی هست به واقعیت تبدیل بشه و کمتر باشه دلار ممکنه ضعیفتر بشه و قیمت طلا افزایشی تر باشه. پس اینم شد نتیجه گیری کلی ما. اگه داده‌های ADP آمریکا ضعیف باشن ما میتونیم افزایش قیمت طلا و کاهش ارزش دلار رو ببینیم توی کوتاه مدت. و اگه گزارش‌های PMI اروپا و GDP استرالیا منفی باشن پیش بینیشون دلار در برابر یورو یا همون AUD تقویت خواهد شد. و این خلاصه اخبار مهم امروزمون بود. یه سر بزنیم به چارت هم بخوایم ببینیم از لحاظ تکنیکال میتونه چه جهتی ها به خودش بگیره. ما اخبار بلند مدت، اخبار سیاسی اقتصادی مهمتر خیلی داریم. اینا کوتاه مدت تره اصلا ممکنه تأثیری واسه ما نذاره چون ما اخبار مهمتر رو داریم توی حالا سوشال مدیا میبینیم. اینا ممکنه تأثیری نداشته باشن آنچنان واسه ما. کندل هفتگی دو روز دیگه بسته میشه. یه کندل دوجی فشار نزول نداره، به کف هفتگی خورده. ایدیکسش هم حجم نداره، زیرش خطوط مهم خیلی هست، فشار اونجوری نداره. اگه بخواد باز دوباره حرکتی رو انجام بده باید تا کیجنسن بیاد یه بار دیگه تستش کنه و بخواد حالا یا بشکنش یا رو به بالا حرکت کنه. فاصلهش تقریبا با ابر زیاد شده، خود خطوط فاصله هاشون خوبه، ابرم حالت 0 درجه طوری داره به خودش میگیره. فاصله یکم زیاد شده ولی بخواد بشکنه قاعدتا یکم سخته که بخواد از اینجاها بشکنه بخواد به پایین حرکت کنه. و در نظر بگیریم یا رنج بزنه یا حالا لول های پایینترمون رو یه تست کنه تا یکم زمان بخره. ولی بیشتر حالا داده ها یه جورایی فشار رو دارن واسه صعود طلا واسه ما مهیا میکنن تا نزولش. من بخوام از نظر هیکنشی هم نگاه کنم کندلای هیکنشی هم افتضاحه، یعنی روند نزولی حداقل به ما نشون نمیده. اومده یه شکارچی داره اتفاق میفته، اومده پشت کندل میخواد برشون گردونه سمت پایین ولی حداقل الان به من توی هفتگی نزول نشون نمیده. یه حالت وایسادنیه که این وایسادن هم به خاطر اخبار انگار سمت صعود تا نزول. بریم یک روزه. ما یه روند صعودی رو داشتیم، وارد اپ شدیم طبق تحلیل روز قبل، اومدیم بالایی زدیم این محدوده. این حالا اینجا داریم رنج میزنیم. اینجا محدوده مهمی بود که من واسهتون کشیده بودم تو تحلیل قبل و روزهای قبل، خوردیم بهش پرقدرت شکستیمش ولی خب
سقا هفتگیمون بود، خیلی نمیشد انتظار ازش داشت. دوباره نصف روند رو با یه دونه کندل برگشتیم. چند روزی هم هست که اینجا توی اپ داریم رنج میزنیم و نوسان میگیم. شرایط اگه همینجوری باشه میشه راحت از اینجا عبور کنه، رو به پایین حرکت کنه، حرکتش میتونه راحت باشه. از طرف دیگه یه حالتی دارن به خودشون میگیرن تنکانسن و کلوینسون که بخوان کراس سودی انجام بدم، ولی توی هیکنشی داره کراس برابری رو بهمون نشون میده. من خودم هیکنشی به عنوان یه جور پیش بینی دقیق‌تر میتونم از لحاظ خطوط استفاده کنم، پس میتونه اینجوری باشه که ما شاید یک کراس برابری بخوایم انجام بدیم. اگه کراس سودی هم بود، سود قوی نیست، مگر اینکه بخواد از اینجاها رد شه یا بیاد بشکنه از اینجاها رد شه، میتونه همچین حرکتی هم واسه ما بزنه، شدنیه. ولی فعلا 93 و 63 یه گپی داشتن. 93 انگار میخواد این گپ رو پر کنه، ممکنه اینا هم بیان یه کراسی انجام بدن، حالا چه برابری باشه چه کراس نزولی باشه، باید تا یا قبل از اینجا یا تا اینجا یا تا اینجا دیگه این کراسه انجام بده اگه روند پرقدرتی باشه. ما معمولا کراسی که با انجام بدیم همراه با راسته روند باشه، مثلا مثل اینجا یک کراس همراه با راسته روند بوده، همراه با روند بوده و این روند طولانی هم داشتیم. بریم 4 ساعته. 4 ساعته من قبلش کندل استیکا نگاه کنم. اومدیم شکستیم، رفتیم رو به بالا، دوباره برگشتیم اینجا رو یه تست کردیم، تغییر آنچنانی نداشتیم. یعنی تحلیل من دیده باشید تغییر آنچنانی ما نکردیم. الان داخل ابریم، انقدر اینجا زیاده نگاه کنید، یه روند نزولی بوده. 4 ساعته 26 ماه یه کندل سبز زده. الان اینم ممکنه اگه همین قرمز باشه که 2 ساعت دیگه بسته میشه، این مثلا یه دونه کندل سبز باشه. پس من عملا اینم دیگه پاک میکنم، چون خیلی داده آنچنانی بهمون نمیده. 63 نزدیک یه کراس سعودی انجام دادن، کندلا اومدن ما بین این گپه قرار گرفتن، داخل اون باکس سبز رنگ ما محدوده به شدت مهمیه. اب 0 درجه است، صاف، اسپن 20 صاف، اسپن آ صاف، یه حالت رو به بالایی داره میزنه. اگه دقت کنید یک کوچولو میبینید که یه حالت بالایی داره میزنه. این میتونه نشانه از بالا رفتن کندلا مثلا توی 5 دقیقه 15 دقیقه این حالت ها باشه. خود خطوط هم کراسای تنکانسن و کیدنسن، کراسای تو در تو داخل هم توی کندل دارن انجام میدن، دیتا آنچنانی بهمون نمیده. ADX هم که اصلا داده ای بهمون نمیده و 12 13 اصلا خیلی فشار رو کم داره نشون میده. خب قاعدتا داخل البم هستیم مشخص هست واسه ما. 2 ساعته میتونه یه کوچولو واسه ما بهتر باشه. حداقل ما میتونیم توی 2 ساعته، من اینو بکشم حالا بعداً تو 5 دقیقه چک، تو 15 دقیقه هم چکش کنیم. 2 ساعته ما داریم میبینیم که ابر فلت اسفن بیو تست کردیم، ریختیم، یعنی خب لول پایینش زیاد داشتیم، اونقدر فشاری هم نداشتیم واسه ریزش. ADX اومد یه فشاری بخوره، ولی خب شرایط کلی مارکت اصلا مناسب نبود. اینجا وضعیت خیلی افتضاح، از ابر سبز داره میره بالا، اینجا اصلا تحلیل پذیر نیست. یعنی واقعا شما من واقعا نمیتونم مثلا تحلیل کنم، فکر نکنم کمتر کسی هم شاید بتونه این نقطه رو تحلیل کنه. واقعا یه حالت رنجیه و بی هدفی داره نشون میده. 15 دقیقه لول پیوت پوینت بکشم ببینیم لول پیوت پوینتمون رد شدن رد نشدن، تست شدن. و درسته. خب پس من اینو پاک میکنم، زومی اینجا انجام بدیم. یه لحظه دیگه نگهش دارم و آره یکمونم اینجا ها میشه. خب واسه لانگ من خودم شخصا بخوام اقدام کنم این ضربه رو ورود میکنم. من اینو میذارم اینجا تا قبلش واقعا ورود آنچنانی نمیتونم داشته باشم، مگر اینکه ریسکی اینجا بخوام اقدام کنم. واسه کسی که بخواد ریسکی عمل کنه زودتر که مثلا بگه اینجا رو بگیرن، میتونه موقعیت خوبی باشه واسه شورت هم اینجا به نظر من. حالا پایینتر یکم دقیق‌ترش هم میکنیم، به شرط اینکه همه چی برقرار باشه. بازار بی هدف، رنج، همه خطوط داخل هم مثلا صافن، اصلا تحلیل پذیر نیست. به سبز رو با پایین حرکت میکنه نیم ساعته. آره کلا تحلیل آنچنانی نمیتونم امروز واسهتون داشته باشم، چون شرایط به شدت بده و تحلیل پذیر نیست. بذار برم DXY یه نگاه بندازم، شاید اونجا بتونه کمکی ها بهمون
بکنه تو DXY. ما داریم میبینیم که اینجا سقفمون بود، من اینجا کشیدم اومدیم برخورد داشتیم، یه بار دقیقاً از همونجا ریجکت شدیم، رو پایین حرکت کردیم. این باکس بود که کشیدم واسهتون، باز دوباره دقیقاً خورد به همونجا و داریم رو بالا حرکت میکنیم. کراس اینجا صورت نگرفته که بخواد برگردونه. فقط میتونم بگم اینجا میتونه یه محدود مهمی واسه ما بسازه. اینجا اگه بخواد بیاد پایین تر، اینجا یه محدود مهمی میتونه واسه ما باشه. شرایط هفتگیش خیلی خوب نیست، ولی خب داریم میبینیم حداقل سودیه. از طرف دیگه روزانه وارد گپ تنکان و کیجنسن شدن، فشار اونجوری وجود نداره، فشار داره کمتر میشه. ما هنوز نرسیدیم به این دوتا خطوط ببینیم چه واکنشی میتونن نشون بدن. بعد از شکست کف هفتگی یا این باکس صدرنگ میتونیم واسه شورتش اقدام کنیم، واسه لانگ هم بعد از سقف هفتگی یا سقف ماهانه میشه اقدام کرد واسه لانگش توی بلند مدت. واسه 4 ساعت هم همینطور ما یه کراس برابری 60-93 رو داریم. اینجا یه فلت اسپن بی رو داریم، اینجا فلت اسپن بی داریم. میشه اینجا بیان یه تستی کنن اینجا و از اینجا یه حرکتی رو انجام بدن، یا حالا سناریوهای مختلف میتونه صورت بگیره. فعلا هدف ریزشی رو ندارن حداقل تنکان سنا کیجنسن، ولی کلیات چرا ریزشی تره توی دلار داخل ابر 2 ساعته. لازمه صعودی شدنش رد کردن 106 عدد 106 و واسه پایینی هم بعد از 105 یا 105.600 میتونه خوب باشه. اینا لیول هایی که میشه گفت واسه DXY. پیوت پوینتی هم مشخص کنیم، ببینیم اگه حالا شرایط برخلاف اخبار پیش رفت چه حرکتیه. کلیات دلار، ایندکس دلار بیشتر صعودی تره و کلیات طلا هم نزولی تره، ولی خب به خاطر شرایط جفتشون حالت وایسادن دارن، خیلی نمیشه توی بلند مدت بهشون نگاه کرد. کوتاه مدت بعد حواسمون بهشون باشه. واسه لانگ میشه بعد از اینجاها موقعیت خوبی بهمون بده، واسه شورت هم بعد از همینجاها میتونه موقعیت خوبی بهمون بده تا این لولایی که با پیوت پوینت واسهتون مشخص کردم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنید، اگه نظری انتقاد دارید میتونید تو کامنت واسه من بنویسین. اگه واسه بوران واسه آلت کوین ها میخواین چیزی توی کریپتو خرید کنین کوینی مد نظرتونه که من تحلیل کنم، میتونید توی کامنت واسه من بنویسین. اگه تعدادش زیاد شد در قالب یه ویدیو، اگه تعدادش کم بود توی کانال تلگرامی واسهتون به عنوان وایس و عکس میتونم بذارم. حتی اگه بخواینم میتونم توی کانال یوتیوب به عنوان ویدیو کوتاه مثلا واسهتون تحلیل کنم. اگرم کلا از تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.